Дискон тапес. بار آخرین منتخب‌های تاجیکستان و بلاروس سال 2014 به هم واخورده بودند و متاسفانه ما در آن بازی با حسابی هنگفت باختیم. اینک با گذشت بیشتر از 10 سال منتخب‌های بلاروس و تاجیکستان به مسافه هم می‌آیند و برنامه فوتبال تاجیک این دیدار را پیگیری می‌کند. خب بیشتر از 1 ساعت وقت تا آغاز بازی مانده است و چگونه که می‌بینیم منتخب بلاروس البته برای شناسایی کوتاه به میدان برآمده است و انتظار می‌شویم که البته منتخب تاجیکستان هم به میدان بیاید. Как по-вашему будет игра? Не знаю, посмотрим. Насколько важен этот результат? Все-таки товарищеский матч. Всегда хочется выигрывать. Всем. Отлично. Хуш омадед, ребята. Добро пожаловать. Спасибо. Удачи вам. Вот вы так в добром духе, да? Настроение как? Хорошее, настроение хорошее. И да, надеюсь, после игры то же самое будет. Потому что, когда я смотрю своих футболистов, хорошее настроение. Они хотят, они хотят. Рустам не играет, да? Ну, большая потеря, но еще есть 3 вратаря, которые помогут. Тасо, как долго вас не было в Таджикистане? То после ноябрьских игр. Не соскучились? Гела говорит, что соскучился. Как не соскучились? Он Соскучились. пересмотрел, наверное, 100 игр уже соперников. Кто играет, кто не играет, соперников. Не говоря о наших. Работа. Это работа. خب دوستان عزیز ما چگونه که در قبل گفتیم در ستاد مربیان منتخب تاجیکستان البته شخصیت نو متخصص نو هستند و البته او را هم با صحبت همراه میکنیم. адаптировались, нет? Да, прекрасно, чувствую себя. Город прекрасный, люди прекрасные, атмосфера футбольная и ожидание только позитивное. С Душанбе уже ознакомились, да? Да, уже столько Он времени. гидом может уже работать. Ходят слухи, что вы очень пешком ходите. Да, я люблю ходить гулять пешком, общаться с людьми, это для меня как хобби. Хобби, да? Да. Все-таки давайте о футболе. Что можно ожидать от игры? Только выигрыш, только позитив, больше ничего. давайте, ребята, удачи вам. удачи. دوستان عزیز ما تا جای توانستیم با بازیگران منتخب بلاروس و ستاد مربیان منتخب تاجیکستان یک صحبت کوتاه هم انجام دادیم و چگونه که می‌بینیم تابع آنها خیلی بالیده است و امیدوار هستیم که این تابع بالیده بعد از بازی هم البته باقی خواهد ماند.
дарвозабони мунтахаби тоҷикистон Олег Баклов оли ҳозир омодагии охирини худро карда истодааст. Олег, готов заменить Рустама? Что? Готов заменить Рустама? Да, конечно. Как настроение? Боевое. Боевой, как всегда, да? Что можно ожидать от игры? Будем выкладываться на 100%. Результат после игры посмотрим. Мой сокомандник тоже играет в сборной. Поэтому сегодня друг против друга сыграем. Удачи вам! Спасибо. متخصص سرشناس فوتبال تاجیک محمد جان حبیبالله البته بعد تماشای بازی و فکر میکنم که شرکت در برنامه آمده درست است. بله. خوب انتظاری ها از بازی چگونه است؟ البته یک خیلی برای یک ایدی فوتبال است امروز که ما امروز دسته ما با دسته بلاروس و میخورد. البته باوری داریم که یک بازی خوبی شون میتونن بچه‌ها. شما هم یک زمان منتخب ما را راهبری میکردید. خوب برای سرمربی منتخب تاجیکستان تا کدام اندازه نتیجه من همین گونه بازی‌های سنجشی و خاله بازی‌های دوستانه مهمند؟ البته این بازی خیلی برای ما مهمه برای اینکه ما وقتی که ما با دستای اروپا بازی میکنیم باید یک فوتبال آسیا رو ما نشون میدیم. امروز نه فقط یک دسته تاجیکستان، ما امروز فوتبال تاجیکستان فوتبال آسیا رو با مقابل دسته بلاروس مثل فوتبالی که اروپا بازی میکند ما نشون بعد عموما برای دسته ما این یک مهم است. حالا 3-4 ماه میشد که بازی نگذرانده بودیم. برای همین امروز باید پیش از بازی آسیایی ما یک نتیجه خوبی شون دهیم. یعنی همین گونه نتیجه غلبه آور میتواند به تاب بچه‌ها همچون تاب بالیده تأثیری خوب رساند به در بازی با تیمور شرقی. البته هم برای دسته هم پیش هم برای مخلصا ما خیلی این بازی را مثال بله ما با دسته‌های اروپا خیلی کمی در کم بازی میکنیم و بلاروس هم این دسته است که در بازی‌های اروپا بازی میکنند. فکر میکنم غلبه خیلی یک شیرویه خوب میدهد برای بازیکنان. وقتی وطن بازی میکنه احساسات باید بلند باشه. باوری دارم که بازی جالب میشود. ببینید که شورت البته این بازی رفیقانه است. برای مخلص برای شما اصولا یگان فرقی هست میان آنی که شما در بازی‌های دوستانه مخلصی میکنید یا در بازی‌های رسمی؟ چون که بعد از چند روز همکنون بازی رسمی با تیمور شرقی برگزار میشه. برای همین باید که در همه بازی مخلصی بهتری کردن در کار. برای که اگر از ما مخلصی در سطح عالی نکنیم در بازی دیگری هم نمیتونیم مخلصی عالی نشان داده. به همین خاطر تیاری به بازی آینده باید که مخلصی را در درجه عالی بگیریم. با تماشای بازی و دستگیری منتخب ما البته مخلصان زیادی میوند و میونشون خیلی نورسان زیادن و این خیلی خوب است. بچه‌ها خودم معرفی کنید. یوسف یعقوب من خیال میکنم که تاجیکستان 2-0 میزند بلاروس رو. واه منو ببینید از جایش با قول یک خیلی پیشگویی خوب برای ما. خوب تو چی؟ من سفر و کامران میگم تاجیکستان 3-1 میزنه. 3-1 من 2-0 3-1 خیلی البته پیشگویی خوب. خب بچه‌ها با همه بازی‌ها شما میایین؟ ما دائم بازی‌های تاجیکستان میاییم. مخلصی میکنید؟ بله. بچه‌ها از کجا آمدین شما؟ من اینو شهری سو. بسیار خوب.
چی انتظاری ها داریم از بازی همین انتظاری داریم که منتخب منتخب ما پرقوت بازی کنن با همدیگر فهمی قطعی بازی مقصد غالبیت به دست بیارن. با فکر شما حساب چند میشه؟ با فکر ما با حساب مینیمالی 1-0 دستای ما میبره. چرا با حساب 1-0 بلاروس هم دستای پرقوت میباشد. با فکر شما کی گل میزند اگر همون یک گلی گفتگی شما را؟ بیشتر فکر میکنم علیشیر جلیل. با فکر شما چی؟ با فکر من هم علیشیر جلیلوف. با فکر شما چی؟ علیشیر جلیلوف. همه یک دیلانه طرفدار آنند، انیقترش خواهان آنند که علیشیر جلیلوف گل بزند. انتظار ما تنها پیروزی است. ما می‌خواهیم که دسته تاجیکستان با حساب کلام پیروز شود. رستم یتیمیان بازیگر کلیدی دسته می‌باشد. اگر نباشد یعنی جای خالی و احساس می‌شود. خیلی با این هم نگاه نکرده، یعنی ما داریم دروازه‌بان‌هایی که مثلا مثل باکلو و موردین حسنوف اینها میتوانند جای رستم یتیمov را یعنی ایجاد کنند. اشکالی که ما می‌دانیم بلاروس حریفی یکی از حریف‌های سرسخت برای منتخب ما شده میتواند، چون که بلاروس در هیئت اروپا داخل است و با منتخب روسیه چندان نزدیک هم بازی کرده بود. امیدوار هستم که منتخب ما غلبه میکند. اگر که پیشروی کنیم حساب با فایده تاجیکستان 2-1 میشود. گل ها رو کی میزنه؟ امیدوار هستم که شهرام سمیف گل میزنه، چون که هر وقتی که شهرام سمیف خواه از هیئت اساسی به میدان میبرد یا که خواه از ذخیره و یک کاری گل‌آور یا یک فایده گل‌آوری خود را میرساند، فکر میکنم که یکی از گل ها رو شهرام سمیف میزنه. اول همه مخلصان فوتبال با فرارسی نوروز حجست‌پای تبریک و مبارکباد میکنم و در خاندان هر کدامش بگذار شادی و فرح زیاد نوروزی باشد. درباره بازی امروزه ما گفتنی هستیم که ما البته با حساب 2-0 من اصلا در یگان بازی پیش بینی نکردم، پیشگویی نکردم و ولی در همین بازی میگم که ما با دست بالا میشیم. من باور دارم تاجیکستان با حساب 3-1 شکست می‌دهد. تاجیکستان با پیش، ما таджики тоже дорем, монанг номус дорем. Таджикистан با پیش. Я думаю, что сборная Таджикистана выиграет со счетом 3-1. Кто забьет? Алишер Джалилов, Ахтам Назаров и второй Алишер Джалилов. Я буду болеть за Беларусь, конечно же, потому что у нас есть все шансы на победу, я считаю. И от матча, конечно же, жду честной игры от обеих сторон и ярких эмоций. کارلوس آلفونسو فرر متخصص اسپانی به تاجیکستان یک هیئت کامل منتخب بلاروس را آورد. چنانچه معلوم اصولا بازیگران منتخب بلاروس در لیگ‌های مختلف روسیه، قزاقستان، لهستان و بلغارستان و اینچنین خود بلاروس بازی میکنند. خوشا ما نیز در هیئت خود لژیونرهای زیاد داریم که بیشتری آنها در هیئت اساسی و میدان آمدند. الک باکلوف، زویر جورابویف، منوچهر سفروف، وحدت حنانوف، پرویز عمربویف، امیربک جورابویف، علیشیر جلیلوف، احمدانی کمالوف، احسان پنجشنبه، احتم نظرов و شهرام سمیف را گیلا شکلادزه به میدان آورد. چنانچه خودی او گفت نبودن رستم یتیمov تلفات کلان است، اما این حالت‌هایی هستند که در فوتبال منتظم به میان می‌آیند و باید از آنها ماهرانه بیرون شد. اگر گوییم که در قسمت یکمی بازی با استثنای یک دو نزدیک شوی به جریمه‌گاهی همدیگری دسته‌ها یگان چیز دیدنی نشان ندادن خطا نمی‌کنیم و این قسم بدون زدن گل انجام شد. در لیگ چمپیون‌های آسیا بازی ارزنده داشت. 10 امتیاز برای سوارچن از گروه خود نبرآمد بود. 10 امتیاز در جام حذفی همین گونه است و وحدت حنانوف در این اصل موقع خود را تا جای نگه داشته تا اون سه در چند وقت اخیر می‌بینیم که نسبتاً کمتر و بازی‌ها در آورده مشاهده می‌شود. ضربه کنجی با فایده بازیگران منتخب بلاروس
партоби баланд ба дохили ҷаримагоҳ ва توپ از میدان بیرون کرد. در همین حالت چنین به نظر می‌رسد که تاجیکستان قسم اول را با حساب مساوی 0-0 جمع صحبت کرد. بعد صدا داشت که داور بلند شد و نیمه یکم بازی منتخب‌های تاجیکستان و بلاروس اکنون به پایان می‌رسد با حساب 0-0. در آغاز قسم دوم گیلا شکلادзе امادانی کمالوف و شهرام سمیف را از میدان گرفته رستم سویروف و شیروانی مبادشایف را با میدان آورد، اما متاسفانه آنها با بازی دسته جانی تازه وارد نکردند. از چی باشد که بازیگران تاجیک در میانه میدان بیشتر توپ را از دست میدادند و حریف محض از همین موقع عکس الهجوم‌های خود را آغاز میکرد. تا دقیقه 65 دیدار بازی به برتری یک جانب میگذشت، اگرچه بلاروس‌ها کوشش رخنه کردن خط حمایه تاجیکستان را میکردند. در میانه این قسم کارلوس فرر خط هجومی خود را از ویتالی لیساکوویچ و ترافیم ملنیچنکو پرقوت کرد و محض این دو قلف دروازه باکلوف را شکافتند. نخست لیساکوویچ در دقیقه 65 و سپس ملنیچنکو در دقیقه 72 دیدار و دروازه تاجیکستان گل زدند. این تغییرات ها نیز وابسته به خط حمله است. یعنی ببینید که با جای علیشیر جلیلوف لومانچر جلیلوف حمله کرد و بازی میآید و با جای خب پرویزجان عمرباєв که بازیگر خط نیم حمایه است، همچنین باز هم حمله کرد با میدان. اینجا در یکی از قسمت های ورزشگاه البته چند نفر مخلص منتخب بلاروس هم هستند، اونهایی که نمایندگی میکنن کشور بلاروس رو در دوشنبه. شاید آنها تشریف آوردند برای تماشای بازی منتخبشان و اینجا حالا بازیگران منتخب بلاروس از هیچ چیز یک چیز ساختند. ترافیم بازی دیگری که بعد این دو گل خط جریمه‌گاه ما حولی بی‌صاحبی را می‌مانید که هر کسی می‌خواست از آن عبور می‌کرد. یوگنی یابلونسکی در دقیقه 84 گل سوم بلاروس‌ها را به هدف رسانید. با گذشت 2 دقیقه باز هم لیساکوویچ یک بار دیگر باکلوف را مجبور کرد که توپ از داخل دروازه بگیرد. داور بازی رستم لطفالین به وقت اساسی قسم دوم 4 دقیقه اضافه کرد و با گذشت 1 دقیقه همگی از این فرصت ارتیوم کنسیوای گل پنجم منتخب بلاروس را وارد دروازه تاجیکستان کرد. البته مثل سال 2014 ما باز بر بلاروس با حساب هنگفت باختیم، اگرچه باخت امروزه را چند عامل مثل مقام بازی سنجشی داشتن این بازی و آمادگی به بازی اساسی در دایره بازی‌های انتخابی جام آسیا با تیمور شرقی معنیداد کردن ممکن است. اما به هر صورت دلخواه باخت دردناک و علام‌آور است که باید از آن خلاصه در کاری برآورد، زیرا در پیش خیلی یک بازی مشکل ایستاده است که آنجا یگان عامل و علت و سبب به اینوبت گرفته نخواهد شد. و مخلصان فوتبال نیز آمدند دستگیری میکنند بازیگران رو در ورزشگاه. آخرین ثانیه‌های وقت اساسی وقتی اضافه کرده داور حالا جریان دارد. اخیراً الک باکلوف نیز میدان رو بکار ترک نکرد و او یک توپ رو گرفت، اما بازم با هجوم ادامه بازیگران منتخب بلاروس و داور این دفعه اجازه نمیدهد و صدای شکل خود را بلند کرد. داور مرکز